هموطنان عزیز، پزشکان و پرستاران فداکار، در این روزهای تلخ که بر اثر پنهانکاری و تعلل مجرمانه آخوندها شیوع ویروس کرونا زندگی عموم مردم رو به خطر انداخته، همه شما رو به همبستگی ملی برای جلوگیری از گسترش بیماری و حفاظت از جان هموطنان و اعتراض و مقابله با رژیم ضد مردمی حاکم فرا می‌خوانم. به خانواده‌های داغدار تسلیت می‌گویم و برای بهبودی سریع تمام هموطنانی که به این بیماری مبتلا شده اند دعا می‌کنم. خاطره پزشکان و پرستاران فداکاری را گرامی می‌دارم که در مراقبت از بیماران جان باختند. این پرستاران در حالی خطر مرگ رو به جان می‌خرند که سالهاست ابتدایی ترین حقوق آنها پایمال سرکوب و غارتگری رژیم آخوندی شده است. همه ما خود را مدیون و مرهون این زنان و مردان از جان گذشته می‌دانیم. همچنین درودها و تقدیرهای خود رو نثار هواداران مجاهدین و اعضای کانون‌های شورشی می‌کنیم که به خاطر کمک به مبتلایان خود به بیماری و ویروس گرفتار شده و جان باختند. بی اطلاع نگه داشتن جامعه ایران از شیوع ویروس کرونا و خودداری از هر گونه اقدامی برای مهار به موقع اون بر اساس دستور خامنه‌ای صورت گرفت تا بتونه انتخابات نمایشی و خیمه شب‌بازی 22 بهمن رو از سر بگذرونه. دژخیمی که از اول با تکیه بر شکنجه و اعدام و جنگ افروزی و دزدی حکومت کرده و حالا جان 83 میلیون ایرانی رو به بازی گرفته. اون با وقاحت و بیرحمی گفت این بیماری رو بهانه کردند که انتخابات رو خراب کنند و مدعی شد این ویروس بلای آنچنان بزرگی نیست و رژیمش از روز اول با شفافیت خبررسونی کرده. امروز بعد از جان باختن دست کم 1800 تن از هموطنان، هنوز هم آخوندها نمیگویند این بیماری از کجا و چگونه به قم سرایت کرد. هنوز نمیگویند که چرا پروازهای هواپیمایی سپاه پاسداران یعنی ماهان ایر به چین رو متوقف نکردند و تا همین امروز هم به اون ادامه میدند. خامنه‌ای، سپاه پاسداران، وزارت اطلاعات و سایر ارگان‌های سرکوب رو مأمور کرده که تا به هر وسیله ممکن از افشای آمار واقعی مبتلایان و قربانیان جلوگیری کنند. این بیماری بیش از همه نهال عمر تهیدستان و کارگران و زحمتکشان رو میشکنه. همونها که در روستاها در فقر و گرسنگی میسوزند. همون جمعیت حاشیه‌نشین که دست کم 20 میلیون نفرن و در محیط‌های آلوده هدف‌های بیماری محسوب میشن. ابعاد قساوت و جنایت نظام ولایت فقیه رو در بی‌دفاع گذاشتن صدها هزار زندانی در مقابل این ویروس میشه به خوبی دید. از طرف دیگه آخوندها با پنهانکاری نه تنها جان مردم ایران در 31 استان کشور رو به خطر انداختند، بلکه به کانون صدور ویروس به بخش‌های وسیعی از جهان مبدل شدند. این اون روی سکه جنگ افروزی و صدور تروریسم آخوندها به منظور حفظ سلطه ننگین اونهاست. هموطنان عزیز، اونچه کشور ما رو در برابر بیماری‌ها و بلاهای طبیعی به شدت آسیب پذیر کرده، یک دیکتاتوری وحشی و غارتگره که برای حفظ حاکمیت ننگین خودش از هیچ جنایتی فروگذار نمی‌کنه. رژیمی که زیربناهای اقتصادی و اجتماعی و درمانی و بهداشتی و زیست محیطی رو نابود کرده.
راستی کشوری که دست کم 12 میلیون نفر اون گرسنگی میکشند، کشوری که نزدیک به 60 میلیون نفر اون زیر خط فقر، اونم زیر خط فقر مطلق هستند، چطور میتونه در مقابل شیوع این بیماری پایداری کنه؟ اون هم در شرایطی که بخش زیادی از ثروت کشور خرج سپاه پاسداران جرار خامنه‌ای میشه و یا برای جنگ و خونریزی در سوریه و عراق و یمن صرف میشه. جنایت آخوندها در ماجرای ویروس کرونا درست اون روی سکه قتل عام بزرگیه که در قیام آبان مرتکب شدند. وقتی که حاکمیت اونها به خطر میفته به هیچ صغیر و کبیری رحم نمی کنند. تصاویر کودکانی که در آبان ماه به دست پاسداران به شهادت رسیدند وجدان بشریت معاصر رو جریحه دار میکنه. چنان که در گزارش اخیر عفو بین الملل در مورد قیام آبان 98 اومده، حداقل 23 کودک با گلوله‌های جنگی نیروهای امنیتی در اعتراضات آبان کشته شدند و اجساد پیچیده شده در کفن اونها تنها دقایقی قبل از تدفین به خانواده های اونها تحویل داده شد. البته با این شرط که خانواده ها سکوت کنند. فاشیسم دینی حاکم بر ایران با تمام قوا تلاش میکنه از روشن شدن شمار شهیدان قیام جلوگیری کنه. سازمان مجاهدین تا به حال اسامی 755 نفر از شهیدان از جمله کودکان شهید رو در هفته‌ها و ماه‌های بعد از قیام اعلام کرد تا توطئه پنهانکاری و فریبکاری آخوندها رو خنثی کنه. در همین جا از همه هموطنان، همه مادران داغدار، همه بستگان و دوستان و همرزمان شهیدان آبان میخواهم به هر طریقی که میتوانند اسامی این شهیدان را اعلام کنند و به اطلاع مجامع بین المللی مدافع حقوق بشر برسانند. هموطنان عزیز، جوانان غیرتمند، دانشجویان آگاه و مبارز، همچنان که مسعود گفته است، جنگ مردم ایران با کرونا بخشی از جنگ سرنوشت با خامنه‌ای و رژیم دجال و ضد بشری ولایت فقیه است. آخوندهای حاکم هیچ بویی از انسانیت، ایرانیت و اسلام نبردند. آنها نه می‌خواهند و نه می‌توانند از منافع ملی ایران حفاظت کنند. امروز نه فقط آزادی مردم ایران بلکه سلامتی و زندگی آنها و نجات اقتصاد و حفظ موجودیت ایران در گرو سرنگونی رژیم است. همچنان که لازمه صلح و امنیت در منطقه و جهان و مقابله با بلایای طبیعی مشروط به تغییر این رژیم است. لذا در این موقعیت حساس تاریخ میهنمون چند نکته رو یادآوری میکنم. 1. خشم فروخورده رو به جانب رژیم نشانه بروید. ابتکارها و خلاقیت جوانان به ویژه دانشجویان راهگشا و بن‌بست شکن است. این خود ما هستیم که باید برای حفاظت از کشور و جامعه و سلامت و امنیت و آینده اون به پا خیزیم. باید ابراز انزجار از رژیم و اعتراض و اعتصاب رو تا هر کجا که امکان پذیر است دامن بزنیم. 2. امکانات بهداشتی و درمانی باید از انحصار پاسداران و دستگاه‌های وابسته به بیت العنکبوت خامنه‌ای خارج و در اختیار عموم مردم و تحت نظر پزشکان و پرستاران شرافتمند و آزاده قرار گیرد. 3. هواداران مجاهدین و مقاومت ایران، کانون‌های شورشی،
شوراهای مقاومت و شوراهای مردمی باید در عین توجه کامل به ضوابط ایمنی و با تجهیزات کامل بهداشتی برای کمک و رسیدگی به مبتلایان و نجات جان هموطنان اقدام کنند. این همدلی و همبستگی ملی جزئی از مبارزه با نظام منحوس ولایت فقیه است. 4. از عموم هموطنان می‌خواهم به هر طریقی که می‌توانند اخبار فاجعه کرونا و به خصوص تعداد و اسامی جانباختگان را به اطلاع عموم برسانند و توطئه سکوت رژیم را در هم بشکنند. 5. شورای امنیت، دبیرکل ملل متحد، شورای حقوق بشر، کمیسر عالی حقوق بشر و سایر ارگان‌های ذی‌ربط بین‌المللی باید رژیم آخوندی رو به خاطر پنهانکاری مجرمانه و ادامه‌دار در مورد شیوع ویروس کرونا و به خطر انداختن جان مردم ایران و سایر کشورها محکوم نمایند. همچنین می‌خواهم که برای نجات جان و سلامت زندانیان، مخصوصاً زندانیان سیاسی که تحت شکنجه و محرومیت و فشار مضاعف به سر میبرند، بلا درنگ دست به کار شوند و از یک فاجعه بزرگ انسانی ممانعت کنند. بار خدایا مردم ایران را از بیماری و از ویروس ولایت شفا ببخش و در امان و سلامت نگه دار. سلام و سلامت بر مردم ایران.